یا رسول الله یادتونه یه روز دنبال یه آقازاده تو کوچه های مدینه میدویدید، همه میگفتن یه آقازاده کیه که پیغمبر با این عظمت دنبالش میدوه؟ او رو در آغوش گرفتید، یه دست زیر چانه مبارکش، یه دست زیر سر مبارکش، صورتش به آسمان، لبان مبارکتون رو به لبانش گذاشتید، فرمودید حسین منی و انا من حسین یا رسول الله. همه فهمیدن یه آقازاده حسین شماست. به حسب ظاهر جاتون خالی بود، یه نانجیب با چوبی لب و دندان میزد. السلام علی الحسین و علی علی ابن الحسین و علی اولاد الحسین و علی اصحاب الحسین.